فراموش نکنید که کمک بکنید. این استودیو خرج دارد عزیزان من، خرج. خب پول باید بدیم که این استودیو چراغایش روشن بماند. من با این غم شادم، همین آقا. از اولشم گفته بودم هر جا برم باز برمیگردم. کجا برم آخه منی که عشقو با تو تجربه کردم. جلو چشات بودم و همیشه جلو چش تو پا گرفتم. چه جمعه ها که رفت و شنبهش نبودی و عزا گرفتم.